دخترم تو را چی شده؟ تو واقعا گپ میزنی؟ بلیاز خدا یک چیز صدای من میشنوی دخترک نازم؟ برای دخترت نگو. گم شو از اینجا برو. خدا خودش جزای تو بده. تو چی قسم بدن هستی؟ خدا خودش جزای تو بده. تو همراه من چی کردی؟ با وجودی که زنده بودم من از بین بردی. خدا جزای تو بده. خدا جزای تو بده. از تو نفرت دارم. از اینجا گم شو. از اینجا برو. تو من اینجا زندانی ساختی. کی کارم رای دخترش میکنه؟ لعنت به تو پدر. خدا جزایی تو بده. تو من از بین بردی. تا زیر زنخم آمده کار برای ما را تباه ساخت. خواست ما را از بین ببره. حالا هم با آرامی گشت گذار میکنه. خوب است به خدا. چی کنیم آمر صاحب؟ از شما امید خدا قطع کنیم؟ البته نه خیر یوسف خان. در نقطه او را میپالیم. ما با تمام افراد خود دستور جستجوی او را دادیم. عکس‌هایشان تقسیم کردیم. اما کدام پیشرفتی نیست. شما در اینجا در تلاشی آدم هستین. اگه بیرون از شهر رفته باشه باز چی؟ باید کارت هویت جلی داشته باشه ولی فکر نمیکنم او این کارم کرده باشه. با این کارو نمیتون از شهر بیرون شوه. افراد ما 24 ساعت در نقاط مشخص تلاشی میکنن. از اندکترین حالت مشکوکونا با ما اطلاع میتن. تو به خدایا این آدم آزادانه زندگی میکنه. اما با دست پای بسته منتظر هستیم. اگه خواسته باشین محافظ گرفته میتونیم. آمر صاحب اگه محافظ بخوایم نفر زیاد دارم. با نظرم شما مرا غلط درک کردین. پیش شما آمدم که او را پیدا کنین. چون اگه ما پیداش کنیم خوب نمیشه. ما به خاطر امی تلاش داریم یوسف خان. شما تشویش نکنین. درست است. لطفاً مرا در جریان بانین. البته یوسف خان. روز بخیر. زنده باشین. بیادر کم صبر کن که با هم گپ بزنیم. بیرون شو. برای بیادر ما چرا اینجا آمده؟ برو. حالا ما سوال میکنم تا هم جواب بدی. درست است؟ بیادر تو احمق کی هستی ها؟ با کدام جرأت خواستی کار کنی ها؟ بیادر حتما کدام غلط فهمی شده بیادر جان. ما قسم میخورم نیت بد نداشتم. فوندا برد گفته این خانمام تمامشان یک قسم هستند. بسیار بخیل هستند. با ما دروغ نگو بیشرف. رفتی که دست خانجی اغلا را ببوسی. خب درباره او گپ میزنی؟ کدام گپ دگام از بیشرف؟ نه خیر بیادر هیچ گپ دیگه نیست. تو بیشرف یک داستان ساختی و میخوایی که کلگی باور کنه ها؟ توهین کده میری بیادر. اگه خواسته باشی همه چیزا برات میگم. بیبی خوب بیبی شما دختر زنده را مرده ثابت بسازین. مردم و دولت فریب بتین. البته ما به خاطر انسانیت میگم چی کنم. کی باور میکنه احمق؟ کی باور میکنه؟ ما ایگه پای خود ثابت ساختم میتونم. بیبی خوب صحیح بیبی با دقت بیبی. ما از اول قبول نکردم. گفتم اصلا امکان نداره. گفتم با زندگی دخترم قسم بازی نمیکنم. دروغ نمیگم. اما بعدن باده و یوسف با هم یک جای دیدم. دستایشان با هم دیگه گره خورده بود. گفتم دخترم این درد تحمل کردن نمیتونه.
بازت منو خود از بین میبرم. بعدن از جنید ترسیدم. دکترها گفتن از این دختر امیدی نیست. گفتن از این بیشتر تلاش نکنین. تو مثل یک جسد در بستر افتیده بودی، هیچ نفس نداشتی. بعد از او مرام فریب دادن، من نمیفهمیدم. دکتر به حمیده گفت دیگه هرگز چشمای خدا باز نمیکنه، ناامیدوار نباش، یعنی از بین میره. من هیچ نفهمیدم. گفت اگه جرم شوه فقط امریکا جرم میشه. من با این وضعیتم دوام خو خریدن نمیتونستم. او حمیده احمق این فرصت از دست نداده، مرا به این کار گنده مجبور ساخت. مرا مجبور ساخت تا دروغ بگویم. ما این کار فقط به خاطر تو انجام دادیم دخترم. این کارا را به فایده خودت کردی، برای خودت انجام دادی، به خاطر پول مرا فروختی پدر. مرا در اتاق دفن کردی. تو قلب مادرم و توبرک خواهرم شکستاندی. مرا از اونا جدا ساختی. وقتی که زنده بودم مرا دفن کردی. یعنی هیچ دلت نسوخت. دعا کن که خداوند تو را ببخشه. بتش به ما احمق. چرا؟ مرام از بین میبری؟ خوب گپ ما گوش کن. نمیخوایم دستم به خون تولید شوه. ما این دختر دوست دارم، فهمیدی؟ اگه یوسف بری بگویی یوسف مر قسم شوی دختر پیدا میکنه، بعد از همه این مشکلات نمیخوایم که از دست بدم، فهمیدی؟ این همه به خاطر عشقت است؟ تو هم به خاطر پولی کار میکنی. احمق هرچی میخوای ما برات میتونم، بخوای. تو غم خدا بخو. همگی در جستجوی تو هستن. تو به من چی خواد کردی؟ حق خود از رمزی پدر نگرفتی ها؟ نگرفتی؟ تو را از بین میبرم بیشرف. برو جای مرا با پلیسا بگو، هیچ دقیقش نیستم. از زنده بودن و کس خبر نمیشه، فهمیدی؟ بلند شو، بلند شو. متوجه باش، دستم بگی. بله از خدا رحم نکن بیادر جان. چی میشه؟ صدقه چون دست مرا ها نکن بیادر. محکم بگی، محکم بگی. بیادر قایم بگی. دستم اعلان نکن، اعلان نکنی. درست است. اگه میخوایی مرا نبخش، اما آرام فکر کن. یعنی به خاطر خودت. بیبی به امریکا رفتن فایده خودت است. یعنی از این درد و رنج خدا نجات داده آرامش میافی دخترم. بیا از او فردا شب یک جای میریم. همه چیز آماده ساختیم، همه چیز خوب خواهد شد. درست است هوا؟ یعنی تو یک دختر هوشیار هستی. تو هم نمیخوایی که زندگی خودت تباه بسازی. من میفهمم که تو خوب میشی. یگانه امید من تنها تو هستی. بس کو پدر، بس کو دیگه دروغ نگو، چوب باش. چرا واضح نمیگی که همین قسم معامله کردیم؟ بگو، نترس.
بعد از رفتن ما به امریکا حمیده برات پول میده. امی قسم برات شرط مانه؟ نه خیر جانم، عشقتون نیست. درست است، به خاطر خوب شدن تو یک مقدار پول دادم ها. اونجا که رفتیم تمام پول به تو میتم. یک زندگی جدید آغاز میکنی. بعد از او اگر میخواستی مرا نشناس، اما یک بار تو امریکا خب بریم دخترم. این چی قسم یک بازیست ها؟ چی قسم بازی را برا انداختین؟ خب تو به خاطر پول هر کاری میکنی، اما خالم چی؟ نه که او هم حق خدا از این نقشه کثیف شما گرفته. خدا لعنتتان کنه. خالته چرا دخیل میسازی؟ باور کن یک قسم نیست. یعنی او به این کار ارتباط نداره. او فکر میکنه که تو مردی. از این گپ بسیار خفه شده. چندین شب سر قبرت سپری کرد. او بیچاره از غم مردنت پشمرده شده. هوش کنی که برای زنگ زده چیزی نگویی. به خدا قلبو بیچاره استاد میشه. خب توبراک چی؟ به او هم گفتی که ما مردیم؟ تو دخترایت به چی حالت رساندی پدر؟ البته که خفه شد. پدر به من حقیقت بگو. لطفاً به من بگو که توبراک چی شده. فقط دروغ نگو. اوره چیزی شده؟ غم تو رو تحمل نتانست. خواست خود از بین ببره. اما نجات یافت. تشویش نکن، مادرش پیشش است. حال بسیار خوب است. اما هوش کنی به او خود هیچ چیز نگویی. هوای یعنی باور نخواد کرده با سر خود کدام بلای نیاره دخترم. خدا نکده. تو چی قسم یک انسان هستی ها؟ تو چی قسم یک پدر هستی؟ تو مرا، مادرم، خواهرم از بین بردی. تو زندگی ما را تباه ساختی. تا حالا به این چیزا فکر کردی؟ درست است، یعنی کار ختم است. هیچ مشکل نیست. همانطور است. خوب است. پس به خاطر فردا شب 2 تکت به امریکا بگیرین. ببینین آقا محمود، هیچ کدام اشتباهی را نمیخوایم. یک دقیقه. یک آدم اعتباری میخوایم. بله، تا که این شهر را ترک کنند تعقیبشان باشه. همراهی که گپ میزنن چی میکنن، همراهی که یاد ارتباط دارن. من میخوایم تمامش بفهمم دانه دانه. بله، دانه دانه برم گزارش بده. درست است. مصیبت ها. یک بار اینا گم شوند که ما هم راحت شوم. در حقیقت کل ما راحت خود شدیم.
لعنتت کنه، خدا لعنتت کنه، لعنتت کنه. امام سر همون لعنتی شک داشتم. ای که خواست ما را از بین ببره برش کافی نبود که ای کارم ده حق ما کت. اما میفهمی هیچ گناهی او نیست. اصلا گناه از بچه ماست. گناه محمد است. تو بگو خانم حمیده، ای قسم یک آدمی کثیفه به ای کار گرفته میشه. تو برم بگو. حمیده، حمیده، تو گپ ما گوش نمیکردی به لیاز خدا؟ تو درباره جنید گپ میزنی؟ پس درباره کی گپ میزنم؟ بیبی یک گپ برات بگویم. تمام او بلایی که سر خانواده ما آمده از دست او شیطان است، از دست او عواس. توبه توبه، هر گپ چرخانده بالاخره سره او دختر خدا بیامرز میبری. فقط که من دروغ میگم. این گپا باید دیگه قبول کنین. دستای خدا باز کرده برش دعا کنین. انشالله بعد از این با آدمای مثل هوا رو برو نخواد شدیم. حمیده، این همه دشان ما نیست. از پشت مردای قسم به دعا کردن خوب نیست، فهمیدی؟ خداوند گناه های او رو ببخشه. تو امروز کجا بودی به لیاز خدا؟ کجا می بودم دیگه؟ در فکر هیچ کدامتان نامدم نی؟ به حمیده زنگ بزنیم، او به تشویش خواد شد. چی گپ است چی گپ نیست برش خبر بدید. هیچ در فکرتان نیست. حتی یک بارم برم زنگ نمیزنین که چی گپ میشه. امام قهر شده بیرون رفتم که هوای تازه بگیرم. باده جان، مادر جان، از آمدنتان خبر نشد؟ آمدم دخترم، آمدم. دیدم که هیچ کدامتان معلوم نمیشین. امام کم استراحت کردم. خوب کردن. کدام مشکل خونه است نمیدن؟ نه خیر دخترم، هیچ مشکل نیست. البته به خاطر این واقعیات کم جگرخون هستم. اما وقتی که نفرش پیدا کردن باز من کم راحت شدم. اما به حد کافی به ما ضرر رساند. میگذره دخترم، چند وقت بعد همه چیز خوب میشه. ها خداوند از بد بدترش ما را نجات بده دخترم. یوسف کجاست؟ در اتاقش است؟ نه خیر، پیش توران بود. تو خوب است. باده از تو یک خواهش کردم میتونم؟ یک کم مانی یوسف شو که زیاد در بازار گشت و گذار نکنه. چرا مادر؟ چی بفهمم؟ بیبی ای جنید تا هنوز آزاد است دخترم، دستگیر نشده. به خاطر تباه ساختن یوسف هر کاری که تانسته انجام داده، از هر طرف حمله میکنه. فقط به می خاطر میگم، عقب جانب نیستم. نمیفهمم یوسف چی خواد گفت. در ضمن در قسم حالات فکر نکنم که گپ ما گوش کنه. دخترم بی از اون مستقیم خو برش گفتن نمیتونیم. شما تازه عروسی نکدین ها؟ خب کم با هم دیگه وقت خود سپری کنین. اگه ما به جای شما می بودم بیرون از شهر می رفتم با تفریح. نه خیر، یوسف شرکت در این حالت به هیچ کس رها نخواد کرد. تو هم راست میگی. اما چی بفهمم؟ به نظرم بیجا تشویش دارم. چطور؟ تو چرا در اتاق او تنها بودی؟ یکیتان اینجا دگیتان اونجا. گفتم مزاحم یوسف نشم. دختر فهمیدیم. یک دانه ما چی کنه دیگه دخترم؟ میفهمی که بسیار روزای بعد سپری کرده. حالی هم میخواه خدا با توران کم مصروف بسازه. البته که دلش میخواه
با اولادای خود وقت خود سپری کنه، اونا را در آغوش بگیره. اما کجاست؟ راستش مام خو همین میخوایم، اما یوسف حال نمیخواه. آی باده دخترم، با خدا تو هنوزم طفل هستی. دخترم، این وظیفه یک خانم است که شوهر خود وادار به فکر کردن درباره طفل کنه. خودت هم طفل میخوایی، پس چرا میشرمی به لیاز خدا؟ ما دختر و مادر هستیم، درباره همه گپ میزنیم، باید در بین ما هیچ کدام شرم نباشه. گوش کن دخترم، تو کم در مورد گپای ما فکر کن. راست میگم، گوش کن، ما برات چی میگم. طفل نمودی یک خانه است، یک دانیم خوشبختی میاره. طفل دو انسان بیشتر به هم دیگه وصل میسازه، وسیله محبت ورزیدن بیشتر دو نفر میشه. میخوایم یک گپ برات بگویم. وقت خانم یک مرد حامله می باشه، من از تجارب خود برات میگم، باده در کف دست خود برات جای میده. در مورد گپای من خوب فکر کن، از عقل خود کار بگی دخترم. کجا بودی؟ چی شد؟ کبیر پیدا کردی؟ رویت چی شده؟ کبیری کار کرده؟ نپرسه، با هم گفتگو کردیم. چی شده؟ رفته و همه چیز با اونا گفته؟ چی نه، سر وقت رسیدم. خدایا شکر. او با گفتن این گپ به خود بلا میخرید. خب حال او کجاست؟ چی بگویم؟ خواهرت را اصلا دوست نداشت. وقت برایش 10,000 لیره دادم، خدا گم کرد و رفت. حتی پشت خودم سیل نکرد. خدا لعنتت کنه. ای بعد از او هم ای را فشار بده. بگی بی ای را فشار بده. آفرین بچه، آفرین. میخوای با او بازی کنی؟ بگی بچه. مزاحم خو نشدم نه؟ نه خیر، داخل بیا.
صدایتان از بیرون شنیدم، صبر کردن نتانستم. شت. سلام قندولک. شت. چطور انسان مصروف میسازنه؟ بیبی چشمای مقبول بچه ما بیبی، چشمایشو بیبی. چشمای طفل مام طرف تو بره. مویایش هم طرف ما بره. یوسف، به نظر تو اگه ما یک طفل داشته باشیم خوب نمیشه؟ آمدی بچیم، وقت گپای ما بشنوی پرواز خواد کردی. هوا با گپ زدن شروع کرده. با تو میگم بچیم، میگم دخترم گپ میزنه، نکی بار تو گنگه شدی. ما فقط متعجب شدم. تنهایی گپ هم نیست، دست و پاشم حرکت میکنه. خوب است، بگو که خوب شده میره. او را میگم، اما ای که بفهمی چه قسم خبر شده متعجب خود شدی. چطور؟ وقتی دخترم به هوش آمده، از کدام جای تلفنی افته به یوسف پیام فرستاده. یعنی چی؟ یوسف از زنده بودن هوا خبر شده؟ ایقا زحمت معایف شد؟ یک بار خب بشنو. قبل از یوسف پیام حمیده خانم خوانده. او زن شیطان است که تو میمانه. همی که پیام خوانده دویده اینجا آمد. قسم از بالای من قیامت برپا کرد. حال به بسیار عجله ما را به امریکا روان میکنه. خب ما چی خواد کردم؟ باید امرای شما برم، اما ایقا زودی پاسپورت آماده نمیشه. یک دقیقه تو را چی شده بچیم؟ او بچه، زخم سابقت خوب نشده دیگه، تازه ساختی. نیکه امرای بکر جنگ کردی چطور؟ راستی امرای او چی کردی؟ امرای یوسف گپ زده؟ تو با مره چی؟ وقتی حمیده ما را روان کرد کل گپا حل میشه. ما که از اینجا بریم باز یادم بلای جان حمیده خواد شد. انشالله هرچی کنه یوسف ما را دو امریکای بزرگ پیدا کرده نمیتونه. بکر اگه بخوایم گپ زده نمیتونه. تو این قسم میگی، اما او را دست کم نگی. پدر، شما از چیز خبر ندارین. رفتن ما با شما حتمی است. باید یک رایش بسنجیم. باید برم. بچه تو باز چی بده کردی؟ از بین رفت. آفرین جان پدر.
بس از دیگه لب روی کشال نگی. من خو نگفتم هیچ طفل نمیخوایم. گفتم فعلا زود است. نه و همه چیز در حال خوب شدن است. با نوال یک دیگه خدا خوب بشناسیم. راست میگی. هنوز یکی دیگه ما را درست نمیشناسیم. هر چیز به زمان نیاز داره، همونطور است. من فکر میکنم به خاطر شناخت یکی دیگه خود دیگه باید اقدام کنیم و از همین امشب هم شروع کنیم. مثلا به غذا خوردن بریم. چی میگی؟ من میخوایم امشب تنها باشم بالا. درست است. هر قسم که تو راحت باشی. کدام وقت دیگه میریم. او خدا چی برات بگویم؟ همه قدر مشکلات به ما کافی نبود. کیراب سر ما آوردی؟ مطمئن هستی که او مرد زنده نباشه بچیم؟ پدر جان چند بار براتون بگویم اگه افجانم میداشت زنده نمیماند. از یک ارتفاع بسیار بلند افتید. وقتی که از دستم خطا خورد باز بدنش تکه تکه شد. باید هوشیاری میکردی و موبایلش از جیبش میگرفتی. اگه عکس مکسش پیدا شد باز خدا میفهمه که دیگه چی بلایی سر ما میایه. یک بار به امریکا بریم به تمام فقیرها و بیچاره ها خیرات میتون. قسم میخورم. یعنی کلی چیز فهمیده در مورد من. فهمیده که من از کل چیز خبر داشتم یا ای که قصد جانی یوسف کرده بودم. قدر سرم چیغ زد که نوبت به تو نرسید. اگه خبر میداشت باز حتما حق تو را به دستت میداد. معلوم میشه که خبر نداره. به من دست نزن. غیر از خانوادیم فقط به تو اعتماد کردم. کاش که اعتمادم از بین نمی بردی و برام حقیقت می گفتی. خانم حمیده ماهی تازه آوردم و پختیشم کردم ده بیرون ماندمش. درست است؟ سلطانه بفرمایین خانم. امروز بسیار خوش معلوم میشی. راست میگین؟ ها؟ قسمی معلوم میشی که کدام خبر خوش شنیده باشی. نه خیر. از ما خود چیز را پنهان نمی کنی اما تو نیست؟ از برای خدا خانم من بسیار هیجانی هستم. میخوام زودتر بشنوم. زیاد وقت میشه خبر خوش نشنیدیم. خب پس درست است. برو به کارت برس.
اگه جگرخون باشه میگه چرا جگرخون هستی؟ اگه خنده کنم میگه یه وقت خنده است. آخر نفهمیدم مشکلش همراه ما چی است؟ اولت فلن روی از ما دور نته. چوب باش چیزی نگو. من از تو چیزی پرسان کردم، به خاطر اعتراف کردم برات فرصت دادم. پرسیدم که چیز را از ما پنهان نمی کنی، اما تو با من چی کردی؟ دروغ گفتی برم. گفتن نتانستم هوا. زبانم خشک شده بود. بیزو چیزی برای گفتن نداری. گفتن نمیتونی که هوا ما یوسف به مری میزدیم، تو رام زنده دفن کردیم. گفتن نمیتونی، باید هم پنهان کنی. ما هر کار که کردیم از خاطر تو کردیم. حتی یوسف هم از خاطر تو به مر میزدم، اما میترسیدم که به همیش طرف هم سیل نکنی هوا. وقت در موردت فهمیدم که گپ از گپ تیر شده بود. اگه برات میفتم باز با می وضعیت که داشتی پیش یوسف میرفتی. بیاد تو امیره نمیخوایی؟ تمام گپایتم در مورد یوسف دروغ بود، اما تو نیست. قسم میخورم تمام گپا حقیقت داشت. امرای عبادت دست به دست در بلون روز خود سپری میکردن. میخواستم این گپا برد ثابت کنم اما نتانستم. بس از جونید، ما دیگه حوصله شنیدن هیچ دروغی رو ندارم، اما من به تو چند گفتنی دارم. وقتی کسی را واقعا دوست می داشته باشی، باز باید او را همیشه در اول قرار بدی. تمام خوشی های دنیا را باید به پاش بریزی. اگه تو من واقعا دوست می داشتی، باز کمکم میکردی تا به یوسف، به مادرم، به توپراک خواهرم میرسیدم. حتی اگه قلب خودت میسوخت بازم این کار از من دریغ نمیکردی. ولی تو چی کردی؟ ترسیدی. مرا ده 34 بیچارگی ایلا کردی. فقط یک جسد زنده را ترجیح دادی. تو بسیار خودخواستی جونید، بسیار خودخواستی. هم پدرم و هم تو هر کاری که کردیم به خاطر منفعت خود انجام دادین، به خاطر خوشی خود کردین. از این خاطر حق ندارین همراه من حتی گپ بزنین. با پدرم هم میگه باره گفتم، فقط خداوند جزایتان میتونه بده. خانم کدام چیز دیگه میخوایی؟ نه خیر دخترم، زنده باشی. بنار دخترم به مکم نان خشک بتمی. بفرمایید. به همه تان اشتهای خوب. زنده باشی دخترم. شام بخیر یوسف خان. یوسف جان، جان مادر، به خاطر که امرای توران مصروف بودی نخواستم برات مزاحمت کنم. از این خاطر بدون تو شروع کردیم. خفه نباشی، درسته؟ نخیر کار خوبی کردین. اشتهای خوب براتون میخوایم. بیازم هم اشتها ندارم، غذا نمیخورم. بچیم این امکان داره؟ بلیاز خدا، بیبی چقدر غذاهای مزه‌دار پخته کردن. بیا بخور. چی کارش داری خانم حمیده؟ شنیدی دیگه، گفت که اشتها ندارم. باز دنیای خود غرق است. محمد، خدا از نظر بد همگی ما را نگاه کنه. تو چه قسم گپ میزنی؟ دروغ خو نمیگم. تو هم اگه با یه اوضاع عادت کنی به خوبیت از خانم بیادر. یه عادتش هست. محمد، پروژه‌ای که سرش یک دنیا زحمت کشیدیم از بین رفت بچیم. فقط خودت خبر نداشته باشی. این طبیعی است که میخوای کم تنها باشه. این دردم هم تحمل میکنم کاکا، اما سر دسترخوان حاضر میشم. چرا؟
به خاطر که خانواده‌ام به ما توان میبخشن. باز یوسف خو مثل ما تنها نیست. او مثل یک فرشته خانم بسیار مهربان داره. هیچ درک کرده نمیتونم که چرا میخواد تنها باشه. براتون اشتهای خوب میخوایم. محمدم بسیار جگرخون است، او را ببخشید. با اجازه‌تان. میبینین؟ مداخله نمیکنیم. آخرام این نتیجهش. بله گرفتم. تو به خواندن شما شروع کردیم. یعنی فردا در موردش گپ میزنیم. درست است قبول دارم. شبتان بخیر. مادر؟ این قسم گپ زدنهای پنهانی در موبایل در هر گوشه و کنار چی معنی میتمونه نبود؟ یعنی چی مادر؟ شما چی میگین؟ من امروز به کورس رفته بودم. استادا بعضی کتابا رو به من دادن. در موردمو گپ میزدیم. کدام گپ دیگه نیست؟ خوب است موفق باشی. وقتش است که به تقدیر راه را نشان بدی سلطانه. شما چیزی گفتین خاله؟ چیزی نمیگفتم، همه تو همراه خود گپ میزدم بچه. چیزی نیست. سلطانه شام بخیر خانم حمیده. شام بخیر بچیم. هر چی زودتر 2 گلاس قهوه آماده کن. بچشم خانم حمیده. بیشی بچیم بیشی. نوش جان. این غذاها را به کی آماده کردی سلطانه؟ به یوسف بچه ما آماده کردیم. شما منتظر نباشین، من خودم اینا را میبرم. ولی از خدا دا کارم غرض نگی. نوش جان بچیم. چرا بالا نمی یلماز بچیم؟ زنده باشین، من ده همینجا راحت هستم. از برای خدا باز کجا میری یلماز خان؟ کمی قدم میزنم خانم حمیده. در این خانه هیچ کس در یک جای آرام شیشتن نمیتونه. دخترم سرمت هنوز بند نکدی؟ بیبی اینه دوای تام آوردم. بیبی حال دا آب خوب مخلوطش میکنم. اینه حالا دیگه پیش از اینکه وقتش تیر شوه بنوش. یمو دوایی از که همیشه می نوشیدی. پرستارم امیره برات میداد. از دست شما حتی نمیخوایم یک گیلاس آبم بنوشم. درست از حق داری دختره. به من دخترم نگو. درست از نمیگم، اما ما به مسافرت میریم. خواستم قبل از رفتن دوایی برات بدم. از این خاطر پیش از اینکه کسی خبر شوه خاموشانه از اینجا میریم. درست است؟ خیرت باشه، چرا خجالت دارین؟ میترسین که به کسی زنگ نزنم؟ نترسین، زنگ نمیزنم. همراهتون به امریکا میرم، اما فقط به خاطر خودم، به خاطر دوباره برگشتن به اینجا. تا بتانم راه برم. نمیخوایم پیش از ایزایم با ایالت برم. درست است. تو خوب شو از امریکا پس میاییم. بیرون شوین. زود شوین.
باده با ما کمی وقت داری یک دانیم؟ مادر جان شما چرا زحمت کشیدین؟ آمدیم که همراه عروسم گپ بزنم دخترم. بفرمایین. آی ما ایرام اینجا آوردیم. ای بشقابه به یلماز آمده کرده بودم، هنوز اینجا عادت نکده. کسی رام نداره که همراش درد دل کنه. غمشم تازه است. خواستم چند دقیقه همراش بشینم و درد دل کنم بچیم. کار خوبی میکنه. من ایره میگیرم. برات اشتیای خوب میخوایم بچیم. خاله بفرمایین بچه. با یلماز بگوین اینجا بیایه. راست میگین؟ بچهشم برش میگم. بالاخره از یک خونه هستن دیگه. دلش به پدرش سوخت. باده جان، این موبایل یوسف است. امروز فراموشش کرده بود که ببریش. خوب شد که کسی برش زنگ نزده بود. باده جان، همه فهمم روزای دشواری را سپری کردین. واقعا روزای سختی بود. اما یک گپ دگام است که تو را جگرخون ساخته. نه که امرای پدرت مشکل داری. کدام اتفاق افتاده؟ راستش از پدرم ناراحت هستم. بدون اینکه تمام چیز بفهمم سرم عصبانی شد. پیشتر زنگ زد اما من به زنگش جواب ندادم. خوب دخترم، باید گپ میزدی. برش کل چیز واضح میگفتی. اما تو نیست. ای قسم آقا جلالم کمی راحت میشد دخترم. در وضعیتی نیستم که همراش بتونم گپ بزنم مادر. باز فردا خودم برش زنگ میزنم. پس چرا لب رویت کشال است؟ یوسف ناراحت است نه؟ وقتی او را قسم میبینم باز مام ناراحت میشم. یک دانیم. دختر عزیزم، من خو فقط خوشوی تو نیستم. من مثل مادرت هستم. باور که بین تو و منور فرق قائل نمیشم. از این خاطر هر مشکلی که داری برم بگو، یک جای حلش میکنیم. ای قسم شاید کدام چاری پیدا کرده بتانیم، اما تو نیست. وقتی با شما در مورد طفل گپ زدیم باز طاقت کرده نتونستم به یوسفم گفتم. خب اون هم میخواه. مرا خواستین یوسف خان؟ بیا نه یلماز اینجا بشی. تو جای خودم مشناسی را میفهمم، اما ما و تو هم سنستیم. بیا که با هم قصه کنیم. بیا خجالت نکش. بیا. صدا می نوشم. یخم بندازم. بله. کارت چطور پیش میره؟ راضی هستی؟ خدا را شکر.
هیچ مشکلی ندارم. اگه به چیزی ضرورت داشتی برام بگو. زنده باشین. کسی که او کار در مزرعه کرده بود شناسایی شد یا نه؟ بله شناسایی شد، اما هنوز دستگیر نشده. کامرا رام تو پیدا کردی؟ اگه فایده رسانده باشم از چی بهتر. راست میگی. با تو گفته بودم تو بسیار هوشیار هستی. یلماز خان، یوسف همراه یلماز چی کار داره؟ یوسف بچم خواستش، با هم کم درد دل میکنن. غرض نگیرشان، جوان هستن، با هم کم درد دل میکنن. میبینین مثل دو بیادر با هم شیشتن گپ میزنن. مادر تازه وفات شده. حتما پشتش بسیار دق شدی. کسی که تجربه نکرده باشه درک نمیکنه، هرگز نمیکنه. اما بسیار عجیب است، دوریش مانع تمام کارایت میشه. بله، حتی آدم ها به زندگی کردن نمیمونه. هر کس کسی را داره که پشتش دق شوه. نه خیر، نمیشه، نمیتونم مادر جان، نمیخوایم یوسف فریب بتم. توبه توبه، ما هم نمیخوایم که تو یوسف فریب بتی. باده یوسف از این موضوع خبر داره که تو به ایزودی ها نمیخوایی که مادر شوی. نه خیر، اما خود ناراحت احساس میکنم. فکر میکنم که او را فریب میتونم. چرا این قسم احساس میکنی دخترم؟ اگه یوسف طفل میخواست باز چی؟ ها؟ او وقت خواست او را نادیده میگرفتی و نمیخواستی که مادر شوی؟ خب باز او وقت معلوم میشد که او را فریب میتی؟ فکر میکنم که نه. خلاص دیگه، این دو حالت از هم فرق نداره. خب فرض کنین که من مادر شدم، باز چی خواهد شد؟ آی خدا کنه، خدا کنه ای قسم شوه. کور از خدا یک چشم میخواست، خدا برش دو چشم داد. با خدا جشن میگیریم. دخترم یک بار فکر کن، یک طفل خورد و هم در خانه ما. آی چقدر خوب میشه. گپ ما گوش کن. اگه تو مادر شوی، وقت یوسف از این گپ خبر شوه، با خدا از خوشی ضعف خود کرد. باور کن. چی گپ؟ چرا سیل داری؟ او خب برات گفته نمیتونه که طفل میخواه. شما این قسم فکر میکنین؟ البته که قسم فکر میکنم. ای انشالله.
راست شیخانه به من قدر آرامش داد که حتی فکرشم نمیکردم. کسی نبود که ازت حمایت میکرد؟ بود. کاکا حسین امراهم بود. کسی را نمیگم که از دستت بگیره، کسی که درکت کنه و قلبت به دست بیاره. ها دوباره همو گپ میزنم. یک نفر بود. اگه شخصی نباشه برام بگو. ما یکی دیگه خود از یاد دوست داشتیم، اما خانوادهش نخواست. حاضر بودم به خاطر او با همه کس و با همه چیز بجنگم، اما او جرأت نداشت. همون وقت کل چیز برام بی‌معنا شد. عشق جرأت میخواه، چشما ده انتظار میمانه، آدم بار بار میمره، قلبها مشکنن. عشق لیاقتی همه قربانی را داره. به نظرم ده عشق به خاطره برست آوردنش هر کار جایز است. هر اشتباهی را بخشیده میتونی. امیدوار هستم که از عهدم نگذاشته باشم. نه خیر. بعد از مرگم اگه کسی دلتنگ شود تحمل کرده میتونه، اما پشیمانیم پشت او را هیچ وقت رها نمیکنه. یوسف خان، فکر کنم نامزاد شما فوت کرده بود. حتما مثل من نمیتونین که از ذهنتان بیرونش کنین. میگین کاش یک قسم نمیشد و یک قسم میشد، اما چی فایده؟ چی فایده؟ چی فایده؟ یوسف خان غلط درک نکنین، اما به نظر من شما خوش شانس هستین، به خاطر که در کنار شما یک فرشته وجود داره که شما را دوست داره و همیشه در کنارتان است. به نظر من اگه او را بجای کسی که در خیالاتتان است در زندگیتان جای بتین خوب میشه. با همه قسم یک همراز نیاز داشتم. خوب است که هستی. بالاخره قدم زدنهای شبانیت خلاص شد یلماز خان؟ ای راننده ده اینجا چی میکنه؟ این قسم گپ نزن حمیده، اگه او بیچاره بشنوه باز خفه میشه. من خود دروغ نمیگم، ای بچه راننده ما نیست یلماز. حمیده، اونا هر دویشان همسن هستن. حتما یوسف ازش خواسته تا همراهش درد دل کنن. تو چرا گپ دیگه طرف میبری؟ آفرین به خدا، آفرین به خدا. عروس مثل گل ما ده اینجا تناس، باز بچه ما رفته همراه او راننده شیشته و درد دل میکنه. باز وقت من حقیقت میگم سر یگان تا بد میخوره. تو به خدایا. چه فکر میکنی؟ رفته خواه دانستیم؟ معلوم میشه که مخالفت نداره. پس یه قسم فکر میکنی ها؟ میبینین که
به خاطر راه رفتن با جان و دل تلاش میکنه. یگانه جای برش امریکاست. او هیچ خود حرکت دادن همتون همتون نیست. بله همتون است. چرا پرسیدی؟ هیچ. پدر ما همراهتان به امریکا رفتن نمیتونم. تو چی میگی بچه؟ دهی را با هم قدم گذاشتیم. قسم میشه که من تو را در نیمه را تنهایی لا کنم. همی که من در یک مملکت بیگانه به تنهایی چی قسم کنم نمیفهمم. پدر میفهمم، اما با این جرایم که انجام دادیم در مدت یک روز ویزا گرفتن نمیتونم. اصلا را گم کردم. اگه او اصلا پیشم می بود باز به یک شکل توسط محمدی کارم میکردم، اما نیست. خدا میفهمه که کی اصلا را گرفته. توبه توبه. به نظرتان هوا مرا خواد بخشید پدر؟ تو را خود نمیفهمم، اما اگه من خدا بکشم و مرا نمی بخشم. فردا یک جلسه مهم دارم. نمیفهمم بالاخره چی خواهد شد.
آقا رمزی کجاست؟ پیش دخترش هست. ملکه الیزابت آمد. تو هم به کارت برس. خب دختر مقبولت حال گپ زده میتونه؟ کاش که چند روز بشه که از پیشش یک لحظه هم دور نشدیم، حتی بیرون هم نرفتیم. چطور میتونی امرای لباس های در چشمم داخل شوی؟ اما من دیگه وقت ندارم. خوش ندارم که امرای شما خودم مصروف بسازم. شما باید زود از اینجا برین. خدا را 1000 بار شکر. ایام پاسپورتایتان، ایام تکتایتان. از دخترت چشمت دور نکنی. گپم فراموش نکنی، فهمیدی؟ چی میکنی حمیده خانم؟ شما ممثل هستین، ممثل. باید به شما پدر و دختر جایزه اسکار بدن. او دیگه چی هست؟ چی شد؟ چرا دروغ گفتی؟ گفته نتونستی که دخترم گپ میزنه اما تو نیست. بسیار بیخیرت هستی. صبح بخیر جانم. صبح بخیر. اینقدر زود آماده شدی؟ کم دیگه می بودی. گفته بودم یک جلسه مهم دارم. راست میگی. خب چی کنم؟ پشت شوارم زیاد دق میشم. در بیرون منتظرت می باشم. درست است. بله؟ مادر جان امروز چطور هستین؟ خوب هستین؟ خوب هستم. تو چطور هستی دخترم؟ خوب هستم، بسیار خوب هستم. بیا زودی به دیدنتان میایم. براتون بسیار گپا به گفتن دارم. بله جانم، حتما بیایی. هر وقتی که می آمدی تقدیرنامه ما همراهت بیاری. درست است جانم؟ آلبوم ما همراهت بیاری. ده اینجا بسیار تنها هستم دخترم. شاید با دیدن عکس‌ها تسلی پیدا کنم. هیچ تشویش نکنن مادر جان. به زودی همه چیز خوب میشه. شما هم خوب میشین. خانواده ما کلانتر خواهد شد. همگی ما با هم خود بودیم، به من باور کنین. خوش آمدی. خوش باشی. حوصله نشان دادن قصر برد ندارم. خب خودت برو، یک کار شروع که دیگه. انشالله که خداوند خودش جزایت بده. اگه به خاطر یوسف خانه این بود، به خدا تا طرف ریتم سیل نمیکردم. خدایا خودت برم صبر بده.
خواهر کی بود؟ خانم جمیله. راستی؟ از اینکه دوباره به این خانه آمد بسیار خوش شدم. معلوم دار است. حال پیشش رفته و برش چاپلوسی کو که باز قبر ما را بکنه. مثل سابق رئیس میشی سلطانه، رئیس میشی. گفته می شود جسدی که از دره به پایین پرتاب شده بود مربوط شخص به نام کبیر می باشد. این خو همون آدم است که اینجا آمده بود. با خدا خودش است. تو نفر محمود هستی؟ بله. خوب است. خانه در او طرف سرک است. اونا امشب حرکت میکنن. تا وقتی که با هواپیما بالا میشن دقیقه به دقیقه تعقیبشان کن. بعد انام به من گزارش میدی که چی کردن، چی گفتن، با کی یک جا بودن. درست است؟ با چشم خانم. بسیار خوب دختر. بانر من خودم مندازم. تو به امرای من غرض نگیرین. آمدی پدر؟ صبح بخیر. بیبی امشب میریم. پاسپورت های ما آماده است. البته اگه خواست خداوند باشه. خداوند مهربان است. دیشب شما پرده را بند کردین؟ نه خیر. پس ما نکردیم. ما بند کردم. چی شد؟ چرا این قسم طرفم حیران میبینین؟ فکر کردیم برای همیش بار دوشتان خواد بودم؟ قسم نگو دختره. اما حقیقت تلخ است. به مام دخترم نگو. حالا وقت مذاق نیست هوا. راست بگویی پرده را کی بند کرده؟ به این انداز از خوب شدن من میترسین؟ شما چی قسم انسان هستین ها؟ لعنت به هر دویتان. تشویش نکنین، را رفتن نمیتونم. زیاد کوشش کردم اما نتونستم. پایایت هنوزم حس نداره؟ هنوزم با بی‌شرمی سوال میکنی جونیت؟ من میرم که برات آب بیارم. خانه تان دروازه نداره، کم انسانیت یاد بگی. دانت بسته کو، گپ مرا گوش کو. پرده اتاق وارد دیشب تو بند کردی دختر؟ من از دیروز به این طرف تا به اتاقشم نرفتیم. خدا جزایتان بده، دیگه امرایتان کار نمیکنم.
نوش جانتان. زنده باشی خاله. یوسف بچم یک باری روزنامه را بخوانیم. میبینین ای همو آدمی است که دیروز به دیدنتان آمده بود. او را ذره پایین انداختن. شما چی میگن خاله؟ من هم میگم بادا جان، روزنامه میگن. دیروز امرا یوسف خان کار داشت. تا که من رفتم یوسف خان صدا کردم، از اونجا رفته و گم شده بود. بانین خاله و آدمه. ببینین که درباره ما چی نوشته کردن. بیبی حسن جونت کجا هستی تو؟ بچم کجا گم شدی؟ پدر؟ کجا هستی بچم؟ از صبح تا حالا تو را پالیدم میرم. اینه برات آوردم. ما به خاطر معاینه کردن هوا یک دکتر آورده بودم. بخبر از من. فقط خواستم کم مطمئن شوم. وقت دکتر هوا را معاینه کرد گفت که راه رفته میتونم. چی؟ اما گفت وی زودی راه رفته نمیتونه. یک بار بیخبر از ما جایی نره. یعنی همراهی من بازی میکنه؟ راستش همه قسم فکر میکنم شاید ما را فریب داده میخواه پیش یوسف فرار کنه. خوش آمدین خانم حمیده. زنده باشی بچه. صبح بخیر دخترم. صبح بخیر مادر جان. خیرت باشه. دی گل صبح کجا میری؟ با یک ملاقات کاری میرم. توبه کردیم خدایا. دی وقتا تو هم به گپایم گوش نمی کنی. برو دخترم، اما زود پس بیایی. توبه. تو در دل مشکه جای دادی. یعنی اگه او بتانه را بره تا وقت رفتن خو نمیتونیم که را در تخت بسته کنیم. دیشب اول تو شروع کردی. تو هم سر شک انداختی. بگیره باش، حال معلوم میشه. من بازار میرم کمی لوازم به خاطر سفر بخرم. تو به چیز ضرورت نداری؟ از هیجان زیاد گپ زدن نمیتونم. من برقاره میرم و پس میایم. آبام در نزدیکت میمانم، شاید بنوشی. میفهمی میریم گفته نرسام جواب دادیم اگه تنابانی باز به زحمت نشی. از او خاطر مام اینا را نزدیکت ماندیم. من تا 2 ساعت دیگه برمیگردم. متوجه خود باش. خداحافظ. پدر چی میکنی بلیاز خدا؟ تو به خدایا از هیجان موبایل خدا اینجا فراموش کردیم بیبی.
من رفتم دخترم. ای کار دیگه چی منی میته؟ اگه او کرم باشه من مار هستم. امروز کمی بازی کردم. موبایل من قصدن مثل که فراموش شده باشه پیشش ماندم. اگه بلند شده میتونست باز عاجل به یوسف زنگ میزد. شما راست میگین پدر؟ البته بیبی زنگ نزده، حتی از جای خودم تکان نخورده. راست میگین. اگر راه رفته میتونه سال وقت پیش یوسف رفته بود. هرچند دکترم گفته بود که به زودی موفق به راه رفتن نمیشه. به هر صورت من دیگه میرم. کارهای خود خلاص کرده باز پس میایم. ای از یادت رفت پدر؟ ای از تو هست؟ از ماست؟ اما چی هست؟ ای تال پیش تو بوده تو نیست؟ نشرمیدی که برام دروغ میگفتی؟ خیلی میکنم بچین. تو دیوانه هستی. سر قهرتم حاکم نیستی. از خاطری که دزد و خون آلوده نشه ای کار کردم. برو از یکی با ما بحث کنی عاجل محمد پیدا کو ایره برش تسلیم کو که کار ویزا و غیر کار حل کنه. تو هم امشب همراه ما به امریکا میری بچین. فوندام نیست. اواره پیشی که امانت بانیم؟ تشویش نکو بچیم. ای دختر که حرکت کرده میتونه. من زود میرم کار خود حل ساخته پس میایم. تو هم تشویش نکو. عاجل پیش محمد برو. پدر خداوند از تو راضی باشه. اوف چه میکنی متوجه باش. خدا نگهدارتان خان صاحباده، کارتان برکت. مادر جان
در همین نزدیکی ها براتون یک مژده دادم میتونم. راست میگی دخترم، انشالله. پس بیا کمیال تجلیلش کنیم. خان صاحبا، امشب کلتان به غذا دعوت میکنم. یک کم با هم بشینیم و بخندیم، صحبت کنیم. چی نظر دارین؟ این گپ دیگه از کجا شد خانم حمیده؟ از برای خدا یلماز خان، در این وقتا هیچ با هم یک جای جمع نشدیم که کم صحبت کنیم. درست است مادر، درست است. خوب دیگه، در کارتان برکت. شما بریم بچه کاکا، ما چند دقیقه بعد میایم. نه وقت نکنی. چی گپ است بی‌شرف؟ درست است، یک باری خانجی و غلوها برن باز پیشت میایم. صبح بخیر منور خانم. صبح بخیر. میتونین به اتاقتان برین. اتاقم؟ بله اینجاست خانم. بازم براتان تبریک میگم. بسیار زیاد تشکر. خوش آمدی. آرزو میکنم که یک آغاز خوب داشته باشی. جلال پلالی. این حادثه تو برای ما را خراب ساخت. رقبای ما از این گپ بسیار استفاده خواهد کردن. باز ببینن. چی کنیم؟ با نظرتان این کار زراعت کاملا بسته کنیم؟ من همراهت هم نظر نیستم. میگم بسته کنیم، اینقدر زحمت نکشیم. چی میگی؟ بدون گرفتن نتیجه مثبت از این کار صرف نظر کردن اشتباه است. اگر در کار شروع کرده شکست خوردی باید عقب نشینی کنی. دیگه چاره نداری. به نظر من تو اشتباه فکر میکنی یوسف. یعنی زحمات چندین ساله خود ضایع ساخته نمیتونیم. حداقل یک بار دیگه هم امتحان میکنیم. دقیقاً خود ما ازش نظارت میکنیم. به نظر من با حق به جانب است. ده امتحان کردنش نقص نمیکنیم. نه، ما با نظرشان موافق هستم. شما خو میگن موافق هستیم، اما در کجا کشت کنیم؟ این خاک باید تبدیل کنیم. نمیتونیم دوباره ده همون خاک کشت کنیم. پس چی کنیم؟ یوسف، ما یک چند جریب زمینی دگام داریم. ما اونا را به نام مادرت و خواهرت ساخته بودم. البته خیلی زیاد کلان نیست، اما شاید به درد ما بخوره. یک بار برو بیبی بچیم. از بیکار بودن کده، اگه به درد ما بخوره بهتر است. همون زمینایی که از طوفانشان خریده بودیم بیادر. بله، همون زمینا را میگم. بسیار خوب خاک داره. بله یوسف، صرف نظر نکنیم.
فکر کنم با کارت شروع کردی. آقا جلال خوش آمدی. خوش باشین. بیا که با اتاق ما بریم. میخوایم مدیر جدید بازاریابی خدا با یک مشتری معرفی کنم. مدیر بازاریابی آقا جلال؟ بله. لقب جدید همی است. خوشت نامد چطور؟ نه خیر ما بسیار متعجب شدم به خاطر که تا هنوز نمیفهم از عهده کار برآمدن میتونم یا نه. ما بالای تو باور دارم. تو میتونی در کمترین وقت با خوبی همه چیزا یاد بگیری. بریم که مشتری منتظرم است. ها راستی از اتاقت خوشت آمد؟ بسیار زیباست. تشکر میکنم. به خاطر گلای زیبام ازتان تشکر میکنم آقا جلال. با این قسم تشکر گفتن خشک خالی خلاص نمیشی. حتما باید رئیس به نوشیدن قهوه دعوت کنی. درست است. قبول دارم. بیبی باز پشیمان نخواهد شدی. پدر و زمینا در کجاست؟ زمینا به طرف غربی قریه اخلاقی است. در پشت سر روام باغ بزرگی ابراهیمی است بچیم. زمینای پشت سرشان؟ بله زمینای پشت سرشان. درست است. کاکا از محمد خبردار این چرا نامد؟ نمیفهم بچیم من کدام کار داشته. حسن بیا اینجا بیشی کمه با هم گپ بزنیم. خیرت است بیادر. فکر میکنم که محمد حتما کدام مشکل داره. نمیفهمم چی شده باشه؟ او در این روزا کاملا تغییر کرده. تو هیچ متوجه نشدی؟ متوجه نشدم بیادر. چی شده؟ یکی او بچه در عروسی نامد. خب درست است که یک دلیل مشخص برش داشت، اما یک روز ندیدم که به یوسف تبریکی بتن. تو چی میگی بیادر؟ اولین نفر ابو تبریکی داد. با چشمای خود دیدم. از این عروسی از همگی که محمد خوش شده بود. به هر صورت حسن، به هر صورت این بچه کدام مشکل داره اما درکش کردن نمیتونه. به حد کافی به یوسف هم کمک نکرد. حالا میخوای که کارهای خودم کم بسازم. ببین که من برای چی میگم حسن. به صفت یک پدر ایره باید بفهمی که بچه چی مشکل داره. شکر که آخر پیدایت کردم شیر بچه. امرای او دیگه خب بی‌وفایی نکردی نه احمق. تو مرا چی فکر کردی بیادر؟ چرا قبایی اصلا میبینی از خودت از بیادر؟ دانتا بسک و لوده. هنوزم میخوایی که سرت اعتماد داشته باشم؟ امروز کار و پاسپورت و ویزه محل میکنی؟ تو امریکا رفته چی میکنی احمق؟ ها؟ مادر تو مریض نبود؟ آدم مادر مریض خاطنا میمانه؟ بله مریض بود اما حال خوب شده بیادر. ما با این وضعیت اینجا زیاد ادامه دادن نمیتونم. شاید به امریکا رفته یک زندگی جدید را آغاز کنم. تو لوده پول از کجا کدی؟ ها؟ نیکی کدام بانک زدی؟ تو مرا بیخی دزد قاتل فکر کردی بیادر جان. میگی یک بار خدا به او کشور رویایی برسانم زندگیم خوب خواد شد ها؟ چی شد احمق؟ تو حتما کدام کاری کردی اما بالاخره معلوم خواهد شد. نه بیادر جان کار چی؟ ما فقط تلاش نجات خود هستم باور کو. بیادر جان کار پاسپورت و ویزه مرا حل میسازی؟ هرچی خیر باشه.
خیرت باشه رمزی دیوانه. خدا کم بود قلب استاد شد. نه ترس، تو که قلب داری که استاد شوه. چی گپ است؟ معلوم میشه که از اینجا میری. در اینجا بیشتر از این بودن همه تانم. در هر جای هوا را میبینم. از تنهایی خسته شدیم. این گپا را بان دیوانه. اینجا دیگه کسی نمانده که ازش پول بگیری. استانبول رفته میخوای جیب داماد تا خالی کنی؟ تو چی گفتم میری؟ دختر خود از دست دادم. یگانه آرزویم دخترم است. میخوایم به دیدن او برم. دخترش بوده. به کسی بگو که تو را نشناسم. من تو را انسان فکر نمیکردم، اما به خاطر هوا تو را میشناسم. یعنی چی به خاطر هوا؟ یک دختر داشتی نه؟ حتی از مردن او هم فایده به دست آوردی. اسناد کفن و دفن برم بده. نمیخوایم دیگه چیره منوز تو را ببینم. به خاطر چی؟ قبرش جور میکنم دیوانه. میخوایم سر قبرش گل بشانم. تو زحمت نکش خیاش نه. من خودم باز کدام وقت جورج میکنم. مرا دیگه خیاش نگو. ما دیگه هیچ پیوندی نداریم. نمیخوایم با این دستای کثیفت قبر هوای مرا جور کنی. دختر من در قبر آرام بان. نه من به خاطر این گپا گفتم که مصرفت نشه. بان دیگه گپای ناقه احمق. تو از کی در فکر ما شدی؟ جور کردن تخت عروسیش در قسمتم نبود، اما این کار حتما میکنم. خوب درست است. من پیش از رفتن اسناد کفن دفن یافته برات میارم. سلام علیکم. سلام علیکم، خوش آمدی. و علیکم سلام. خسته نباشین بیادر. زنده باشی یوسف خان. چی میکنین؟ اینجا را کشت میکنین؟ صاحبش هم این قسم خواسته. صاحبش کی است؟ راستش نمیشناسم. از این منطقه نیست. یک آدم بیگانه است. 2 روز پیشی زمینه خریده. حالی هم میخواد که کشت کنه. خدا رو شکر که وقتش رسید. فردا شامی وقت یک زندگی جدید آغاز میکنیم. اگر تو هم کار و پاسپورت خود حل میساختی باز همراهی ما میرفتی بسیار خوب میشد. هر چی قسمت باشه. تشویش نکو پدر. ما هم کوشش میکنیم تا چند روز دیگه پیش شما بیایم. کار و پاسپورت خودم به یک طریق حل میسازم. پس این قسمت خب از همینجا خداحافظی کن. میفهمی که در هر طرف میدان هوایی پلیس ها هستن. در این وقت آخر به مشکل روبرو نشیم. پدر من چند بار برات گفتم آوای خدا همراهی میکنم پدر. یک 2 3 بسم الله. احتیاط کن. ای قسم جای نمیشه. در بغل بگیرم. نمیخوایم. دیگه کدام چاری نداریم. درست است، بیا کمکم کن. یالا جونیت، تو من امتحان میکنی؟ قسم میخورم که تو یک هدف نداشتم. ناخواسته شد، لطفا مرا ببخش. دور شو، دور شو، دور شو. میایم هوا. به هر طریقی که شوه پیشت میایم. تو را تنها نمیمانم. اگر تو به ما باور داشته باشی یا نداشته باشی، من تو را دیوانه وار دوست دارم. اینو فراموش نکن.
شما برین من میمونم. بله خانم امیده، امیال حرکت کردن. نه خیر، 3 نفر هستن. امرایشان یک آدم گندمی چهره کلاپوشم از خانم. توبه توبه. او کی است دیگه؟ نمیفهم خانم، ما در تعقیبشان هستیم. درست است. از پیش چشمت دور نشن. وقت داخل میدان هوایی شدن دوباره برم زنگ. درست است خانم. اگر باز کدام نقشه داشته باشین ای بار کسی شما را از دست من نجات داده نمیتونه. منور چی کار داشته؟ با نظرم همراه استادای دانشگاه خود محفل گرفتن. نمیفهم. به خدا مخواه هیچ حساب دانشگاهی دختره نفهمید. ای چرای قدباری دانشگاهی خود جدی است. خوب هستین مادر؟ البته بچیم، البته که خوب هستم. چرا خوش نباشم؟ تمام ما یک جای هستیم. خدا از نظر بد ما را نگاه کنه. در یک میز با هم شیشتیم بسیار لذت بخش است. یک گپ بگویید خان صاحبا، حساب خود شما پرداخت نکردین نی؟ به خاطره که ما دعوتتان کردیم. نه پرداختیم خانم بیادر. اما اگه حساب زیاد شد باز بگو کمرایت کمک شما. زمینی چی بچیم؟ حمیده جان، او زمینای شریکی تو منور که است. ما میخواییم که یک بار زراعت ارگانیکی را در اونجا امتحان کنیم. البته اگه اجازه شما باشه. ما امروز رفته دیدم. به نظرم مناسب است. چی یک کار خوبه کردیم. او زمین ها بیخی فراموشم شده بودن. انشالله که حتما به دردتان میخوره. بفرمایین خانم. حمیده جان، از اینکه قسم چهره تغییر کرد فکر کنم حساب امروز ما زیاد آمده. تو به خدای ایالماز خان، شما خواه هستین نه؟ اگه ما پرداختن نتانم شما میپردازین، اما تو نیست. خوب است دیگه خواهر. کم از کم با توپراک خو یک جای هستی. ها راست میگی. به خدا حال یگانه امید من توپراک است. ای شاور دیوانتم حتما خود اونجا خاط رساند. خدا کنه که آرامیتونه به هم نزنه. چرا؟ چی شده؟ باز اونجا حتما کدام کاری کرده؟ امروز برام گفت که به استانبول میرم. او خواه قسم یک نیت نداشت. با من خوب میگفت که دکان خود ایلا کده نمیتونم. میگفت پشت خانه ما دق میشم. قسم میگفت؟ آی چرا؟ با تو کدام چیز دیگه گفت؟ نه خواهر نه. برام گفت که میخوایم استانبول برم. گفت که پشت شما دق شده. حتما ما غلط درک کردیم. حتما. به هر صورت ما میرم که در داشنان موندیم. هر چی میخوای انجام بده مربوط ما نمیشه. پس آن بر زنگ میزنم. فعلا شب بخیر سلطانه جان. درست از خواهر. به توپراک سلام بگو. خداحافظ. تو باز کدام نقشه داری؟
ای بار نمیمانمت که کامیاب شوی. باز میبینی که من تو را چه قسم رسوا میسازم دیوانه. بچیم اگر تو تا اینجا نمی آمدی بسیار خوب می شد. ببین چهار طرف ما را پلیس ها گرفتن. بریم پدر بریم. زنده باشی حمیده. خواهش میکنم. یک بار دیگه هم دعوت ما کنین خانم بیادر. با خاطر امشب تشکر مادر. اوه یک دانیم تو زنده باشی. انشالله دوباره میاییم ها. انشالله انشالله. پول غذا را از زمینایی که فروختین پرداختین. تو چی گفتی بچیم؟ اما واقعا نفهمیدم. با چشمایم دیده برم دروغ میگن نه؟ بچیم تو چی گفتی؟ منظورت نفهمیدم. به از اونم میفهمین. در این مورد باز در خانه گپ میزنیم. ندارین آقا؟ این بکسه میخوایم پیش خود نگاه کنم. میشه یک بار برام بتین؟ گفتم نه که بکسه پیش خود نگاه میکنم. فقط بروش تا بچسبانده دوباره براتان میتام. خوبه قسم بگو. شما مریض دارین آقا؟ را رفتن میتونه؟ اگر را رفتن میتونه زشوکی چی میکرد دختره. شما میتونین از همکارای ما به خاطر مریض خود کمک بخواین. در ضمن پرواز ما با 20 دقیقه تاخیر صورت میگیره. یعنی 20 دقیقه دیرتر پرواز میکنیم. چرا قسم نمیگیری؟ پرواز ما 20 دقیقه بعد از بچه. حالا توی ما میریم که اونجا یک چیزی بنوشیم. تو هم برو بچه. نمیشه پدر، با هم مینوشیم باز بعدن میرم. بچه تو برنامه ترس کدام چیزی نداری؟ از همیل حسرتش دل من میسوزانه پدر. یکم دیگم چشم بادا میخواد بیونیم باز میرم. ما برای چی بگویم بچه؟ اگر دایی وقت رفتن ما را در کدام مشکل انداختی باز همراهت کار دارم. همینجا درست است بچه. اینجا نه پدر اونجا میریم. درست است شما برین من براتان میارم. تو چی می نوشی هوایم؟
من چیزی نمیخوایم. مرا نزدیک دروازه ببر. درست از جانم. خوب شد گیره نوشیدیم. من اولین بار است که در طیاره سوار میشم. بسیار هیجانی است. مسافرین پرواز استانبول لطفاً به خاطر پرواز آماده شوین. مسافرین محترم لطفاً در اتاق انتظار تشریف بیارین. ما حالا امرای هوا چه قسم خداحافظی کنم پدر؟ چی کردی؟ میخواستی موتر خودت تبدیل کنی کدام موتر دیگه یافتی چطور؟ یک دانه رو خوش کردیم میگیریمش پدر. کاکا؟ کاکا خوب هستین؟ نه امروز کمی زیادتر غذا خوردیم. از این بعد باید متوجه خود باشین. یوسف بسیار شب زیبا بود نه؟ خوب هستم. بیا اینجا. بیا بیا برد غذا آوردم. بیا. آخ آی کمرم. آی خانم شما کسی را کار داشتین؟ هوا؟ خاله
ما را فریب داد. با چشمای ما دیده ما را فریب داد پدر. چقدر متوجهش بودیم در حالی که چور خوردن نمیتونست، چطور تونست از اینجا بخیزه بره؟ حالا اگه باور کنی یا نکنی ما را مثل یک طفل فریب داد. پس حالا چی کنیم؟ اگه حمیده خبر شود باز ابوالحسن کل ما را میکشه. از اینجا زیاد دور نرفته پدر. شما یک بار سالونه ببینین، من رفته تشنابه میبینم، فهمیدین؟ ادم اونجا استاد باش. از جا چور نخو. هوا پشت کسی میگردی؟ تو دیگه کی هستی؟ صدای تنکش و حرکت کن. تو چی میکنی؟ چوب باش. خاله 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 بخیز لطفاً. خاله بخیز، قربانت شوم، بخیز، چشمایت باز کو. خاله طرف مسایی کو، لطفاً به هوش بیا خاله. خدا را شکر که چشمایت باز کردی. ببین من حواستم خاله. هوا بله حواستم خاله. خدایا خودت کمکم کن. مادر تو هنوز نخوابیدی بچیم؟ قرار بود با هم گپ بزنیم. این شب هیچ روز شدنی نیست بچیم، بلیاز خدا. توبه، چرا اینقدر عجله داری؟ مادر باید با هم گپ بزنیم. درست است بچه. خاله خاله ببین مستم. خاله باز کن چشمایت لطفا خاله جان. خاله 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 بخیز خاله. ببین ما آمدیم، بخیز خاله. لا اله الا الله، لا اله لا اله الا الله. خاله قربانت خدایا شم، خودت آرام مرا باش، کمک من کن. حواستم. خدایا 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 خودت مرا کمک کن. ما دیوانه نشدیم، ما تو را با دست خودم دفن کردیم. من نمردیم خاله. ببین زنده هستم. آرام باش قربانت شم، آرام باش. ما هر روز سر قبرت رفته گریه میکنم. خدای لطفا مرا کمک کن، لطفا عقلم از من نگیر لطفا. درست است، درست است. این خیال نیست، به خدا تو حقیقت میبینی خاله. بابا دست بزن، دست بزن خاله. ببین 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 من زنده هستم، نمردیم. از من نترس، نترس. ببین ببین من نمردیم خاله، نمردیم خاله، زنده هستم. باور کردی؟ چطور